دخترم، از من هیچی پنهون نیست. من اون دردی رو که توی قلبت حس می‌کنی میفهمم. یه چیزی به من بگو. تو ارسلانو چقدر دوست داری؟ این چه حرفیه مادر جون؟ برای یه مادر مهمتر از بچهش چی میتونه باشه؟ تو درست گفتی. واقعا برای یه مادر مهمتر از بچهش دیگه هیچی نیست. و مادر خیلی تصمیما رو به خاطر بچهش میگیره. بعضی وقتا مادر به خاطر حس مادریش هر بدبختی رو به جون میخره تا خوشبختی و شادی رو به زندگی بچهش بیاره. دخترم، تو هم باید همچین تصمیمی بگیری. چون دخترم، من نمیخوام که ارسلانمون مجبور به مقابله با سوالای مردم بشه. همین سوالایی که تو امروز باهاشون روبرو هستی. ذهن بچه ها خیلی صافه. اگه ذهنشون رو چیزی درگیر کنه ممکنه محبتشون نسبت به مادر کم بشه. زرین با چشای خودشون رو با داداش فرهان دیده. زرین شاهد اون لحظاتی هستش که تو اونو پیش داداش فرهان آدم بده کردی. تو ازدواج کن. با فرهان ازدواج کن. مادر جون، اما مادر جون، اینجوری که شک همه درست به اثبات من میرسه. همه فکر میکنن که من واقعا داداش فرهانو. واقعیت چیه؟ اینو تو خوب میدونی. من و فرهان هم خیلی خوب میدونیم واقعیت چیه. میمونه این مردم. پس دیگه بعد از عقد تموم این سوالا تموم میشه. دخترم، اینا همه یه مراحل قبل از ازدواج هستن. اما مادر جون، من به عنوان مادر این تصمیم رو گرفتم، با این اطمینان که تو حرف منو زمین نمیندازی. خوشبخت بشی دخترم، خوشبخت بشی. خوشبخت بشی. दिल में शोर सा मचा है जाने क्यों रब्बा मेरे हाल दा महरम तू आ मुझे पार लगा दे तू ओ रब्बा मेरे हाल दा महरम तू इश्क दा जहर चखा दे तू जब मांगू तब भर दे झोली रहमत देखूं तेरी मैं कोई छू लूं इश्क किनारा किस्मत जागे मेरी जब मांगू तब भर दे झोली रहमत देखूं तेरी मैं कोई छू लूं इश्क किनारा किस्मत जागे मेरी मौला
فرهان احمد ولد منیر احمد، عقد شما را با تارا بنت انورخان با مهریه 200,000 روپیه و 5 سکه طلا خونده میشه. آیا قبول میکنید؟ قبول میکنم. فرهان احمد ولد منیر احمد، عقد شما را با تارا بنت انورخان با مهریه 200,000 روپیه و 5 سکه طلا خونده میشه. آیا قبول میکنید؟ مبارک پسرم. اینجا چه خبره؟ این همه آدم جمع کردید دارید چی کار میکنید؟ چرا ساکتید؟ به من جواب بدید. من فرهان و تارا رو به عقد هم در آوردم. شما فرهان خاله داره چی میگه؟ تو چطور تونستی باهاش عقد کنی؟